جمهوری اسلامی و القاعده، رابطه‌ای که تا چندی پیش به مخیله کمتر کسی خطور می‌کرد. اما وقتی سال گذشته نیویورک تایمز در گزارشی از کشته شدن مرد شماره دو القاعده به دست ماموران موساد، آن هم به درخواست آمریکا، در پاسداران تهران خبر داد، پارادایم تغییر کرد. کشته شدن مرد شماره دو القاعده گفتمان را عوض کرد، به خصوص در رسانه ها، به دلیل اینکه خیلی از مردم از رابطه بین القاعده و سپاه پاسداران اطلاعی نداشتند. با این حال سازمان های اطلاعاتی غرب سالها از وجود این رابطه مطلع بودند. عبدالله احمد عبدالله، ملقب به ابو محمد المصری، متهم به شرکت در بمب‌گذاری در سفارت‌های ایالات متحده در کنیا و تانزانیا. دو حمله تروریستی در سال 1998 که 224 کشته و صدها زخمی بر جا گذاشت. فردی که پلیس فدرال آمریکا برای ارائه هر گونه اطلاعات که به دستگیری او منجر می‌شد 10 میلیون دلار جایزه تعیین کرده بود. به گفته مقام‌های امنیتی ایالات متحده، او از سال 2003 میلادی در ایران در حبس خانگی بوده، ولی از حدود 2015 آزادانه در تهران زندگی می‌کرده. رسانه‌های ایران مرداد ماه 99 مرد کشته شده را حبیب داوود، استاد تاریخ طبعه لبنان، معرفی کرده بودند و به دنبال انتشار گزارش نیویورک تایمز، سعید خطیبزاده، سخنگوی وزارت خارجه ایران، آن را ساختگی و یک سناریوی هالیوودی خواند. دو ماه بعد از انتشار خبر کشته شدن المصری و در آخرین روزهای ریاست جمهوری ترامپ، مایک پامپئو وزیر خارجه وقت ایالات متحده اطلاعات بیشتری در مورد ارتباط جمهوری اسلامی و القاعده مطرح کرد. نادیده گرفتن رابطه ایران و القاعده برای ما خطرناکه. ما باید اون رو تصدیق و با اون مقابله کنیم و البته پیروز بشیم. جمهوری اسلامی به شبکه تروریستی که بیش از هر گروه دیگه‌ای دستانش به خون آمریکایی‌ها آغشته است، یک ستاد عملیاتی داده. کسانی که همین حالا هم برای جنایاتشون برنامه می‌ریزن. سابقه روابط بین ایران و القاعده به اتفاقات پس از 11 سپتامبر باز می‌گردد. زمانی که طالبان از تحویل اسامه بن لادن، رهبر سابق القاعده، به ایالات متحده امتناع کرد و نیروهای ارتش آمریکا به دنبال او به افغانستان رفتند. کمی پیش از 11 سپتامبر، احمد شاه مسعود، رهبر ائتلاف شمال که با طالبان در جنگ بود، به دست اعضای القاعده ترور شد. ایران که از ائتلاف شمال حمایت می کرد، با ایالات متحده هدف مشترک پیدا کرد. هدفی که منجر شد به مدتی همکاری بین ایران و آمریکا. اما بعدتر با حمله ایالات متحده به عراق، معادلات عوض شدند. زمانی که جورج بوش رئیس جمهور ایالات متحده ایران را محور شرارت خواند، جمهوری اسلامی از به خطر افتادن حیاتش نگران شد. اینجا بود که یک رابطه کاری بین جمهوری اسلامی و القاعده به وجود آمد، با هدف ایجاد باتلاق برای نیروهای آمریکایی در منطقه و نجات رژیم ایران از حمله احتمالی آمریکا. از سوی دیگر تفاوت‌های مذهبی و ایدئولوژیک بین آنها همیشه به ایران اجازه می‌داد تا همکاری خود با القاعده را انکار کند. حالا با گذشت 20 سال از حملات تروریستی 11 سپتامبر و خروج نیروهای آمریکا از افغانستان، طالبان بار دیگر به قدرت رسیده. این بار ایران از جبهه مقاومت علیه طالبان و رهبر آن احمد مسعود، جانشین پدرش احمد شاه مسعود، حمایت نکرد. شاید به خاطر اینکه جمهوری اسلامی به هدفش مبنی بر خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان رسید. شاید به دلیل اینکه اتحادها در خاورمیانه هیچگاه پایدار نبودند. هومن میرقاسمی.